کن فنر دقیقا اینم رو فنره میپره رو بیرون متوجه شو؟ بنیامین فقط جلوی دوربین نباشه. بنیامین جلوی دوربین نباشه. حالا یه ذره این ور اون ور شد زیاد مهم نیست. یه ذره نیدی فنر جمع شده. ببینم جمع شده. فنر اومده رو فنر. دیدی؟ این نمیشه یه نگاه. علتش همینه که بهتون گفتم. زمانی که جایی که داری فنر میذاری نگاه کن. الان فنر دقیقا اینم رو فنره. میپره رو بیرون. متوجه شو؟ آره؟ نگاه کن. نگاه کن این فنر رو فنر. درست شو؟ فنر رو فنر قرار گرفت کجا قرار میدی؟ دهنه رینگ اینجا میشه. که اون دیگه بیرون نپره. پس این شد چی؟ نگاه کن. الان نگاه فنر رو فنر. نگاه کن رینگ راحت داره واسه. درست شو؟ حالا تقسیم شد. این شد این نگاه ریس بینانه. خب میتونستی نگاه نکنی فنر رو جمع بکنی و بندازی جا بره. یه ساعت بعد شروع میکرد دود کردن روغن رو رد میکرد. اون فنر نمیذاره دهنه رینگو نمیذاره زیاد اصلا جمع میشه. تقسیم کردی؟ باید دستتو بذاری پشت اون جمع. برو برو آشان بیا بیرون. خیلی مونور. آره چای من یخ کرد. یه در تک کار چی میگه؟ قرآن بنیامین من یا خودت بگی بچه خواهرت رو بکنی میگم نه دیگه بردی ها. ما رو بلند کردیم بزن نشست. آفرین خوب.
درست شد. تموم بیا برو بعدی چرا اومده بیرون جلو دوربین نباشه. برگرد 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 علی باید بلد باشه بله.